سلام و درود خدمت همراهان عزیزم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. ما امروز اومدیم به پاساژ گلیس صادقیه و میخوایم داخل اون رو با هم یه دوری بزنیم و با خود این پاساژ و اطراف میدون صادقیه بیشتر آشنا بشیم. لطفا ما رو با لایک و سابسکرایب خودتون حمایت کنید تا قوت قلبی بشه برای ما و بتونیم با انرژی دوچندان ویدیوهای بیشتری رو براتون بگیریم. حتما نظرات و پیشنهادات خودتون رو زیر همین ویدیو برای ما کامنت کنید تا بتونیم محتوای با کیفیت تری رو خدمتتون ارائه بدیم.
جوادان کدام بر سر بازیکن خودش مشتری نیم ساعت دیگه داره میاد یه وقت روشن شما خسته نباشید.
اصلا خرابه. اینجا پایین تاکسی زرد Thank you.